الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين جارية فيها عين جارية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة صدق الله العظیم. با تو گر خواهی سخن گوید خدا قرآن بخوان تا شود روحی تو با حق آشنا قرآن بخوان. عزتی احمد ز قرآنش نمی گردد جدا تا بیابی معنی این نکته را قرآن بخوان. قرآن بهار دل هاست قرآن نوری منزل هاست قرآن شفای جان است او رحمتی جهان است. پس کودکی دانا توی شمعی توانا هرگز مکن فراموش همش بیده قرآن زود. قرآن بهار دلها قرآن نور منزل ها قرآن شفای جانت و رحمتی جهانت. نقش قرآن تا در این عالم نشست نقشه‌های کاهن و پاپا شکست. فاش گویم آنچه در دل مزمن است این کتاب نیست چیز دیگر است. چون به جان در رفت جان دیگر شود
چون به جان در رفت جان دیگر شود، جان چو دیگر شد جهان دیگر شود. گر همه خواهی مسلمان زیستن، گر همه خواهی مسلمان زیستن، نیست ممکن جز به قرآن زیستن. نه برگ گلی به شاخه ها میماند، نه برگ گلی به شاخه ها میماند، نه هیچ کسی بجز خدا میماند. نیکی بکنو بدی مکن که از ما تنها یک نیکی و یک بدی به جا میماند. من گرچه گناهگار و بدم یا الله، از درگاه خوب مکن ردم یا الله. گفتم که این همه عصیان و گناه چی کنم؟ گفتی که بیا من آمدم یا الله. گفتی که بیا من آمدم یا الله. شب خیز که عاشقان به شب راست کنن، گردی در بام دوست فریاد کنن. هر جا که در بود به شب بربندن، الا در عاشقان به شب باز کنن، الا در عاشقان به شب باز کنن. جرم و گناه داری ای دل تو بگو الله. جرم و گناه داری ای دل تو بگو الله. گر نام سیاه داری ای دل تو بگو الله. گر نام سیاه داری ای دل تو بگو الله. گر خوف و رجا داری، گر عشق خدا داری ای دل تو بگو الله. گر عشق خدا داری ای دل تو بگو الله. گر والا و حیرانی در دشت و بیابانی، گر خفته و بیداری ای دل تو بگو الله. گر خفته و بیداری ای دل تو بگو الله. گر عشق خدا داری ای دل تو بگو
الله گر خفتم و بیداری گر جسم تو بیمار است روز و شب و چون تار است گر قصدی دوا داری ای دل تو بگو الله گر قصدی دوا داری ای دل تو بگو الله گر